سلام عرض میکنم خدمت همکاران عزیز. ترانزیشن های دیستورشن رو که تهیه کردید یک فایل پریست به این شکل در اختیار خواهید داشت. برای استفاده کردن از این ترانزیشن ها باید اینها رو درون نرم افزار پریمیر خودتون ایمپورت بکنید. وارد پانل افکت میشید، کلیک راست میکنید روی گزینه پریست و گزینه ایمپورت پریست رو میزنید و میرید به آدرسی که این فایل رو تهیه کردید روی کامپیوترتون. این فایل رو انتخاب میکنید و دکمه اوپن رو میزنید. حالا اگر زیر مجموعه پریست رو نگاه بکنید، یک دسته‌بندی تحت عنوان دیستورشن در این قسمت اضافه شده که میتونید از اینها استفاده بکنید. شیوه استفاده از این ترانزیشن هم به این شکل هستش که داخل تایملاین وقتی که در بین یک کات خواستید از این ترانزیشن استفاده بکنید، دکمه شیفت رو روی صفحه کلید نگه دارید و با مکان نما هر یک بار که فشار بدید 5 فریم به عقب یا جلو حرکت میکنه. من دوبار مکان نما رو به سمت عقب فشار میدم و همزمان دکمه شیفت رو هم نگه داشتم. 10 فریم میرم عقب. حالا این قسمت رو برش میدم. از سر کات مجدد 10 فریم میرم جلو. وقتی کار برش رو انجام دادید، الان همونطوری که میبینید چیزی حدود 20 فریم رو انتخاب کردیم. سعی کنید که از سمت چپ و سمت راست خط برشتون به یک اندازه از فیلمتون برش بزنید. الان در مجموع من 20 فریم رو انتخاب کردم، 10 فریم سمت چپ و 10 فریم سمت راست. هر دو رو انتخاب میکنم، کلیک راست و دکمه نست رو میزنم. حالا این برش ما تبدیل به یک برش 20 فریمی یکسان شده. حالا هر کدوم از این ترانزیشن ها رو که خواستید انتخاب میکنید و روی برش خودتون قرار میدید. در این قسمت وارد پانل افکت کنترل خودم میشم. ببینید 10 فریم که بیام جلو اینجا یک مارکر میذارم. الان اگر دقت بکنید دقیقاً مرکز ترانزیشن من همونطوری که میبینید نقاط کی فریم میانی تنظیمات این ترانزیشن قرار داره و ترانزیشن شما به خوبی عمل میکنه. پلی میکنم ببینیم. ابتدای این ترانزیشن ها نوشته شده Color Distortion Transition. از تنظیمات رنگ هم برای ترانزیشن استفاده میکنه و سریای بعدی اون فقط دیستورشن خالی است. یک نمونه دیگر رو هم اجرا میکنم ببینیم. با دکمه شیفت دوبار میرم عقب، همینطور دوبار هم جلو، 20 فریم رو انتخاب میکنم، کلیک راست نست و از این ترانزیشن دیستورشن استفاده میکنم. نتیجه کار رو ببینیم. فقط این گزینه هم در نظر بگیرید اگر سیستمتون در واقع کارت گرافیکتون توانایی ریل تایم پخش کردن نتیجه این افکت رو نداشت، کافیه که روی نست کلیک بکنید، از منوی سیکونس روی گزینه رندر سلکشن یک بار کلیک بکنید. این در واقع 20 فریمی که ترانزیشن روی اون اعمال شده رندر میشه و به راحتی میتونید نتیجه کار رو ببینید و بررسی بکنید. امیدوارم که از این آموزش استفاده کافی رو ببرید. موفق باشید.